خبرگزاری های ایران به نقل از رئیس دادگستری شهرستان گنبد کاووس از بازداشت شماری از افرادی که به کودک آزاری یک نگهبان سد گلستان معترض بودند خبر میدهد. مسعود ملک در این باره گزارشی تهیه کرده که با هم میبینیم. شهرستان گنبد کاووس در نخستین روزهای سال 1400 شاهد راهپیمایی و تجمع در اعتراض به خبر آزار جنسی دو دختر بچه 7 و 8 ساله توسط یک نگهبان سد گلستان بود. به گفته علی یزدانی رئیس دادگستری گنبد کاووس، مرد 55 ساله که به آزار و اذیت جنسی این دو دختر بچه در یکی از روستاهای اطراف متهم شده در بازداشت به سر می‌برد. و همچنین از بازداشت شماری از معترضان که در روزهای اخیر در مقابل دادگستری گنبد کاووس تجمع کرده بودند خبر داد و گفت این افراد به خاطر تخریب اموال عمومی بازداشت شدند. رئیس دادگستری گنبد کاووس در یک مصاحبه تلویزیونی تجمعات اعتراضی روزهای اخیر در آن شهرستان را به افرادی که معاند نظام خان نسبت داد که از طریق فضای مجازی قصد تهییج مردم را داشتند. او گفت پزشکی قانونی فرضیه تجاوز به این کودکان را رد کرده و فردی که بازداشت شده به اتهام آدمربایی در زندان است. به گزارش هرانا به نقل از منابع محلی، تجمعات و اعتراضات در پی اظهارات رئیس دادگستری در گنبد کاووس شدت گرفته و با دخالت نیروهای انتظامی و امنیتی به خشونت کشیده شد.